سلام بچه‌ها، خوش اومدین به این ویدیو. تا برقا رفته سریع حرفمو بزنم. قراره که پیستوله بادی براش بسازیم. من یه تحقیق ریز کردم، یاد گرفتم چجوری بسازم و الان قراره این یادگیری رو به شما هم یاد بدم تا بتونیم یه پیستوله براش خیلی خوشگل و دقیق بسازیم. شاید با خودتون فکر کنید که مکانیزم کار کردن پیستوله براش سخته. البته نه، اصلا سخت نیست. تا چیزی رو امتحان نکنید متوجه نمیشید. پس بریم سریع ویدیو رو ببینیم و یاد بگیریم. Of kingdoms past and crowns of ancient kings. I've heard stories of distant lands, realms I long to reach. Your voice, it beckons me to go to worlds unexplored, to leave behind my home and wander. خب دوستان، نظرتون چیه؟ امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. ویدیو به کارتون اومده باشه. نظری چیزی داشتید حتما توی کامنت ها بپرسید تا جایی که بتونم جوابتون رو میدم. خلاصه برای حمایت کردن از ما هم سابسکرایب، لایک ویدیو بزنید. تموم شد و دوستتون دارم. تا ویدیو دیگه
شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.